سلام، چطورین؟ من کیمیام. به منطقه من خوش اومدین. توی هر اپیزود از برنامه وقت تو هدر نده میریم سراغ فیلمایی که امتیاز پایینی دارن اما به خاطر تبلیغات یا بازیگرای خوبی که داشتن سر و صدای زیادی به پا کردن و من توی این برنامه خلاصه هر فیلم رو به شما میگم و شما تصمیم بگیرید که دوست دارید فیلم رو ببینید یا نه. توی این قسمت از برنامه وقت تو هدر نده اومدیم سراغ فیلم لایف محصول سال 2017 که در ژانر علمی تخیلی و هیجان انگیز ساخته شده و با اینکه تونسته نظر منتقدا و تماشاگرای زیادی رو در زمان خودش جلب کنه، اما به نظر من با دونستن خلاصه این داستانش شما تصمیم بگیرید که دوست دارید فیلم رو ببینید یا نه. خب همونطور که گفتم فیلم لایف محصول سال 2017 در ژانر علمی تخیلی و هیجان انگیز از IMDb امتیاز 6.6 رو گرفته و در راتن تومیتوز هم از منتقدا امتیاز 50% و در متاکریتیک هم 53% رو گرفته. همونطور که میبینید امتیازهاش هم به نوبه خودشون تقریبا پایین به حساب میان. خب حالا میریم سراغ خلاصه فیلم. تو آینده نزدیک یک کپسول ماهواره‌ای به اسم پیلگریم از مریخ برمیگرده که توش نمونه‌های خاکی وجود داره. آدم‌ها امیدوارن که این نمونه‌ها وجود حیات بیگانه رو تایید کنه. ولی خب بدشانسی میارن. کپسول به یه سری شهاب سنگ برخورد میکنه و از مسیرش خارج میشه. حالا خدمه ایستگاه فضایی بین‌المللی باید خودشونو به پیلگریم برسونن و نمونه رو پس بگیرن. روری لباس فضایی میپوشه تا برای یه پیاده روی فضایی آماده بشه و بقیه خدمه هم میرن سر جاشون تا کمکش کنن. روری تو فضا معلق میشه و میره سمت بازوی مکانیکی ایستگاه که پیلگریم رو بگیره. یهو کپسول با سرعت زیادی نزدیک میشه و ایستگاه یه تکون حسابی میخوره. برای چند لحظه همه فکر میکنن یه اتفاقی افتاده ولی روری خبر خوب رو میرسونه. گرفتمش. بعد از اینکه کپسول رو میگیرن، هیو که زیستشناس فضاییه شروع میکنه به آزمایش نمونه ها. یه ارگانیسم تک سلولی فسیل شده پیدا میکنه و کلی خوشحال میشه. تلاش میکنه که این موجود رو زنده کنه ولی چیزی نمیشه. واسه همین یه ایده به سرش میزنه. جو اولیه زمین رو شبیه سازی میکنه و یه هورمون رشد اضافه میکنه. این بار جواب میده. ارگانیسم حرکت میکنه و خدمه کلی ذوق میکنن چون اولین نشونه های حیات فرازمینی رو پیدا کردن. بعدش خبر تو زمین میپیچه و رسانه ها شروع میکنن دربارش حرف زدن. خدمه تو تلویزیون ظاهر میشن و توضیح میدن که چطور تو ایستگاه کار میکنن. حتی توضیح میدن فضانوردا چجوری تو فضا دستشویی میرن. یه مدرسه افتخار اینو پیدا میکنه که روی این ارگانیسم اسم انتخاب کنه. بچه ها هم اسمشو میذارن کالوین و تو خیابونا کلی جشن میگیرن. چند وقت بعد دکتر میراندا حال دیوید رو چک میکنه و میگه 473 روزه که اینجایی داری رکورد میزنی. ولی نگرانشه چون تحلیل عضلات دیوید داره سریعتر از حد معمول پیش میره و نزدیک حد مجاز تشعشعه. دیوید ولی خیلی براش مهم نیست. میگه اینجا بهتره، زمین که باشی مردم با هم دعوا دارن، اینجا حداقل همه با هم خوبن. فرداش هیو متوجه میشه که کالوین با سرعت زیادی رشد کرده. حالا از صدها سلول تشکیل شده که شبکه عصبی دارن. هر سلول میتونه جدا از بقیه کار کنه، یعنی همزمان عضله، عصب و چشم به حساب میاد. فرمانده کت میگه کالوین یه موجوده که هم مغزه، هم عضله و هم چشم. بعدش کت میبینه که کالوین داره یه چیزی مثل دست در میاره. سعی میکنه باهاش ارتباط بگیره که باعث میشه سلول‌ها حرکت کنن و شکل‌های جالبی به خودشون بگیرن. یه شب موقع شام آقای شو که مهندس ایستگاهه و داره زنده زایمان زنش رو تماشا میکنه، دخترش به دنیا میاد و بقیه خدمه بهش تبریک میگن. کت هم یه کتاب داستان بهش میده تا از طریق تماس تصویری برای دخترش داستان بخونه. بعد از شام دیوید با یه نرم افزار مخصوص بدنش رو چک میکنه تا ببینه مشکلی داره یا نه. هیو هم دوباره سراغ کالوین میره. کالوین کوچیکه ولی حالا یه بدن درست حسابی داره. حتی از انگشت هیو بالا میره. چند روز دیگه میگذره و کالوین کلا بی حرکت میشه. فکر میکنه شاید به خاطر تغییر فشار هوا خواب زمستونی رفته باشه. میرانده نفس راحتی میکشه چون کالوین داشت زیادی سریع رشد میکرد. تو همین مدت که کالوین غیر فعاله،
خدمه از فرصت استفاده میکنن و امنیت آزمایشگاه رو بیشتر میکنن تا همیشه قفل و مهرمون بمونه. هیو در این صحنه که داره پاشو تکون میده اعتراف میکنه که احساس گناه میکنه. فکر میکنه شاید اشتباهش باعث شده که کالوین اینطوری بشه. بعد از کلی صحبت تصمیم میگیره با یه ولتاژ خیلی ضعیف کالوین رو تحریک کنه ببینه بیدار میشه یا نه. چند بار اول هیچی نمیشه ولی یهو کالوین مثل فنر از جا میپره و محکم به دست هیو میچسبه و چوب الکتریکی رو میشکنه. هیو سعی میکنه دستش رو از جعبه بکشه بیرون ولی کالوین با اینکه جعبه کوچیکه یه زور عجیبی داره. نصف بدنش به جعبه چسبیده که محکم‌تر بشه. هیو دوباره چوب الکتریکی رو میاره جلو ولی کالوین اصلا محل نمیذاره. یهو کالوین انقدر دست هیو رو فشار میده که دستش خم میشه و به شکل عجیبی در میاد. بقیه خدمه میخوان برن تو آزمایشگاه کمکش کنن ولی میراندا نمیذاره چون خطر داره. همون لحظه سر هیو میخوره به جعبه و بیهوش میشه. کالوین بالاخره رهاش میکنه و خدمه دستش رو میبینن که افتضاح شده. کالوین شروع میکنه به آزمایش دستکش واسه همین چوب الکتریکی رو برمیداره و ازش برای سوراخ کردن دستکش استفاده میکنه و از جعبه فرار میکنه. بعدش مستقیم میره سراغ موش آزمایشگاهی و تو چند ثانیه اونو وحشیانه تیکه پاره میکنه و میخوره. وقتی کالوین مشغول خوردن، روری سریع وارد آزمایشگاه میشه که هیو رو نجات بده و بدنش رو به بقیه میده. ولی کالوین خیلی سریع روی پای روری میپره و خدمه مجبور میشن آزمایشگاه رو دوباره قفل کنن و روری رو اون تو بذارن. روری یه شم اکسیژن برمیداره و سعی میکنه کالوین رو بسوزونه. کالوین سریع جا خالی میده و قایم میشه. کت به روری اجازه میده که هر طور شده کالوین رو بکشه. روری مشعل رو بر می‌داره و دنبال کالوین میره و با شعله ها میزندش ولی انگار نه انگار هر کاری میکنه کالوین از بین نمیره. در نهایت سوخت مشعل تموم میشه. روری ظرفی رو که کالوین آخرین بار توش بود باز میکنه ولی خالیه. یهو کالوین میپره روی صورت روری و از دهنش وارد بدنش میشه. خدمه با وحشت تماشا میکنه که چجوری روری از داخل کشته میشه تا اینکه بدنش بی حرکت و خونالود تو هوا شناور میشه. مشکل بزرگتر اینه که مشعل هم تو فضا شناور میشه و باعث میشه آژیر آتش فعال بشه. گاز مهار کننده آزمایشگاه رو پر میکنه. کالوین از بدن روری بیرون میاد و حالا اندازش 10 برابر بزرگتر شده. خدمه سریع میرن که دریچه‌های گاز رو ببندن ولی کالوین از اونها سریع‌تره و از یه سوراخ فرار میکنه. بعدش خدمه بدن روری رو جمع میکنن و کت یه پیام اضطراری به ناسا میفرسته. ولی شو میفهمه که ارتباطاتشون برقرار نیست. به نظر میرسه فرستنده خراب شده پس مجبور میشن برن بیرون تعمیرش کنن که بتونن با زمین تماس بگیرن. کت سریع لباس فضایی میپوشه و میره برای راهپیمایی فضایی. وقتی به فرستنده میرسه میبینه که زیادی داغ شده. محفظه خنک کننده رو باز میکنه ولی خالیه. یعنی کالوین باید اونو خورده باشه. همون لحظه کالوین از محفظه خنک کننده بیرون میاد و به کت میچسبه. دنبال راهی میگرده که وارد لباسش. کالوین بزرگتر شده ولی لباس فضایی هنوز محکمتر از اونه و اون نمیتونه بشکندش. کت دریچه رو میبنده سریع میره سمت دریچه هوایی ولی متوجه میشه که مایعی توی لباسشه. کالوین لوله خنک کننده رو آسیب زده و حالا مایع داره دیدش رو کور میکنه. کت مجبور میشه بپره که سریعتر به دریچه برسه. این یه حرکت خطرناکه چون باید قلابش رو باز کنه که باعث میشه به ایستگاه بخوره و کم غلط بزنه. بالاخره میرسه به دریچه و دیوید سریع لباس میپوشه که کمکش کنه. ولی مشکل اینجاست که کلاه کت داره از آب پر میشه و عملاً داره خفه میشه. کت که نمیخواد کالوین زنده بمونه اهرم دریچه رو میگیره و محکم نگه میداره تا دیوید نتونه بازش کنه. چند ثانیه بعد کت غرق میشه و خدمه فقط میتونن با ناراحتی بدنش رو که تو فضا شناوره تماشا کنن. اما کالوین سریع متوجه نقشه میشه و قبل از اینکه بدن کت زیاد دور بشه میپره روی ایستگاه فضایی. خدمه گریه میکنن و برای فرماندهشون ناراحتن ولی یکی از اونها یادآوری میکنه که هنوز باید کاری کنن تا کالوین وارد ایستگاه نشه. چون معلومه که این موجود زنده نه تنها هنوز زنده است بلکه خلای فضا هم روش تأثیری نداره. تنها راه ورود از طریق پیشرانه هاست. بنابراین اونا شروع میکنن به زیر نظر گرفتن سنسورهای دما تا ببینن کالوین کی به پیشرانه نزدیک میشه. هر وقت که کالوین نزدیک میاد شو پیشرانه رو روشن میکنه تا با یه انفجار کالوین رو بندازه بیرون. اما این انفجارهای پشت سر هم باعث میشه ایستگاه تکون بخوره از مسیرش خارج بشه. شو مجبور میشه از بقیه سوخت برای برگردوندن ایستگاه به مدار استفاده کنه و همین باعث میشه کالوین دوباره یواشکی وارد بشه. بعد از اون هیو یه نظریه مطرح میکنه.
شاید گونه کالوین میلیون‌ها سال روی مریخ حکمرانی کرده، ولی وقتی جو مریخ فرو پاشید همه رفتن تو خواب زمستونی. وقتی دارن لایه‌های اضافی محافظ رو اضافه میکنن، هیو یه چیزی تو سایه‌ها میبینه و هیو حس میکنه حالش بده. میراندا میخواد وضعیتش رو چک کنه ولی هیو میگه که حالم خوبه. چند ساعت بعد خدمه همینطور نشستن، کاری نمیتونن بکنن. قصه دوستای از دست رفته‌شون رو میخورن و هیو خودش رو مقصر میدونه. ولی دیوید میگه این تصمیم گروهی بود که کالوین رو بگیریم. هیو هم اشاره میکنه که کالوین فقط یه موجوده که برای زنده موندن باید غذا بخوره. همون لحظه هیو بیهوش میشه و کامپیوتر نشون میده که وضعیتش داره وخیم میشه. بقیه میرن که احیاش کنن و وقتی دارن از دستگاه شوک استفاده میکنن یه چیزی رو روی پای هیو میبینن که داره تکون میخوره. لباسش رو باز میکنن، سریع عقب میکشن. کالوین داره از پاش تغذیه میکنه. هیو به خاطر شرایطش هیچ حسی نداشته. میراندا سعی میکنه با دستگاه شوک به کالوین ضربه بزنه ولی این کار فقط باعث میشه که کالوین تو فضا شناور بشه و معلوم شه که چقدر بدنش رشد کرده. خدمه فوراً فرار میکنن، ناخواسته از هم جدا میشن. شو سریع میره توی یکی از کپسول‌های خواب و مخفی میشه ولی کالوین محکم به کپسول میچسبه و سعی میکنه بشکنتش. بعد از این مدت حوصله‌اش سر میره، بیخیال میشه و میره. در همین حال دیوید و میراندا پیش هیو برمیگردن که حالش دیگه خیلی بده. هیو ازشون میخواد که بلندش کنن تا یه بار دیگه حس معلق بودن رو تجربه کنن و بعد از اون میمیره. وقتی دیوید و میراندا دارن قصه میخورن یه نور چشمک زن رو روی صفحه نمایش میبینن و میفهمن که کالوین تصادفاً دستگاه رادیو به هیو رو بلعیده. حالا میتونن موقعیتش رو دنبال کنن و یه نقشه بریزن. کالوین تو ایستگاه این طرف و اون طرف میره و در نهایت برمیگرده سراغ بدن هیو، اما درست وقتی که داره ازش تغذیه میکنه میفهمه که این یه طلا است. دیوید و میراندا در میبندن، اونو توی اتاق قفل میکنن، بعد اکسیژن اتاق رو خالی میکنن تا خفه بشه که ممکنه یکم طول بکشه. در همین لحظه کامپیوتر اعلام میکنه که یه شاتل به ایستگاه نزدیک میشه و دیوید میفهمه که پیام اضطراری کت به زمین رسیده. ولی شاتل با اونو تماس نمیگیره بلکه شروع میکنه به کوبیدن ایستگاه. میراندا توضیح میده که این آخرین لایه امنیتیه. شاتل نیومده که اونا رو نجات بده بلکه اومده که ایستگاه رو هل بده به اعماق فضا تا کالوین نتونه به زمین برسه. شو که تو کپسول خوابیده فکر میکنه دارن نجاتش میدن، از کپسول بیرون میاد و دریچه رو باز میذاره. وقتی وارد محدوده شاتل میشه کالوین یواشکی پشتش وارد میشه. باز شدن دریچه باعث میشه فشار داخل ایستگاه کم بشه و شو شروع میکنه به بیرون کشیده شدن. کالوین میره سراغ پای شو و شروع میکنه به بالا رفتن. میراندا سری دست شو رو میگیره تا بکشتش تو ولی کالوین همچنان داره بالا میره و به بازوی شو میرسه. شو که میبینه چاره‌ای نداره دست میراندا رو ول میکنه تا کالوین نتونه برگرده داخل ایستگاه. شو به فضای باز کشیده میشه ولی دوباره کالوین موفق میشه به ایستگاه بچسبه. وقتی از پنجره بیرون رو نگاه میکنن میبینن ایستگاه داره از هم میپاشه و تکه‌هاش با هم برخورد میکنن و بیشتر خراب میشه. دیوید میره سراغ کامپیوتر و میبینه که دارن اکسیژن و دم ایستگاه رو از دست میدن. سیستم‌های حیات هم داره از کار میفته. از همه بدتر این که همه این آشفتگی باعث شده ایستگاه به سمت زمین کشیده بشه و فقط 30 دقیقه وقت دارن تا وارد جو بشن. ولی خب اونا میدونن که هیچ شانسی برای زنده موندن ندارن و نمیتونن بدون اینکه کالوین بهشون حمله کنه به کپسول‌های فرار برسن. وقتی دیوید و میراندا دارن با سرنوشت خودشون کنار میان و سعی میکنن با سربان دست و پنجه نرم کنن، کتاب رو پیدا میکنن که برای دخترش شو خریده بودن. دیوید تصمیم میگیره از روی اون کتاب بخونه ولی همون موقع که میگه خداحافظ هوا یه فکری به ذهنش میرسه. چون کالوین دنبال اکسیژنه میتونن با استفاده از شمع‌های اکسیژن اونو به سمت یک کپسول فرار بکشونن. دیوید تصمیم میگیره خودش رو با کالوین به اعماق فضا پرتاب کنه تا میراندا بتونه به یک کپسول دیگه بره و سالم به زمین برسه. میراندا با این ایده که دیوید خودش رو قربانی کنه مخالفه ولی دیوید بهش یادآوری میکنه که اون یه خلبانه و همیشه فضا رو به زمین ترجیح داده. هر دو لباس فضایی میپوشن و دیوید میره تو راهروهای ایستگاه شروع میکنه به گذاشتن شمع‌های اکسیژن روی زمین. کالوین خیلی زود پیداش میکنه و از روی شمع‌ها میپره و دنبال دیوید راه میاد. دیوید سریع به کپسول میرسه ولی کالوین میپره روش و محکم بغلش میکنه. دیوید یه شمع دیگه جلوش میگیره تا حواس کالوین پرت بشه و در کپسول رو میبنده. میراندا این صحنه رو میبینه و سریع میره که به کپسول دیگه برسه. هر دو کپسول از ایستگاه جدا میشن و سمت زمین پرواز میکنن ولی تکه‌های ایستگاه بهشون برخورد میکنه و باعث میشه کنترلشون از دست بره. میراندا سعی میکنه کپسولش رو کنترل کنه در حالی که دیوید تلاش میکنه مسیر کپسول خودش رو حفظ کنه ولی کالوین دستای دیوید رو میگیره باعث میشه از درد فریاد بزنه. بعد از کلی تکون‌های شدید یکی از کپسول‌ها به اعماق فضا پرتاب میشه و دیگری وسط اقیانوس فرود میاد.
قایق‌های ماهیگیری سریع میان تا کمک کنن، ولی وقتی کپسول رو باز میکنن معلوم میشه دیوید به زمین برگشته اما میراندا تو فضا گم شده. حالا کالوین یه سیاره کامل داره که میتونه حسابی بهش خوش بگذره. خب اینم از یه اپیزود دیگه از وقت تو هدر نده و خلاصه کامل فیلم لایف 2017. امیدوارم از این ویدیو هم لذت برده باشید. اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید و برای اینکه از ویدیوهای بعدی من با خبر بشین حتما کانالمو سابسکرایب کنید. حالا شما برام بنویسید که کدوم یک از فیلم یا سریال ها رو وقت نکردید ببینید و دوست دارید که خلاصش رو بدونید. حتما برام کامنت کنید. تا ویدیوهای بعدی فعلا خدافظ.